با سرعت در حال نزدیک شدن بودن. درست حد زده بودم. درود بیکران بر شما عزیزان دل. اینجا زاغ مدیاس و من هم جلال هستم. امروزم با معرفی یکی از عقابان تیزپرواز ایران از نیروی هوایی کشورمون پیش شما اومدم و یک روایت‌های جذاب و شنیدنی رو از ایشون برای شما آماده کردم. پس تا آخر ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم که از محتوای اون لذت میبرید. ولی قبل از اون اگر تا به امروز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواهای بعدی ما با خبر بشید. لایک هم فراموشتون نشه. اگر واقعا فکر میکنید که این ویدیو ارزشش رو داره میتونید برای دیگران و دوستانتون هم ارسال بکنید. باید پرواز بکنیم. نیروهای بیدباش تا پشت سقف پایگاه آمده بودن. بعد از تو حالا بیرینگ 285 هستم 20 مایل. تو که از بالا داری نگاه میکنی همینطوری داری میبینی که زنجیروار اینها دارن. و اما طبق معمول همیشه من این روایت رو از زبان همین عقاب تیزپرواز ایران زمین برای شما بیان میکنم تا بتونید لحظه به لحظه هر اتفاقی که ایشون از سر گذرونده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. پس یه نفس عمیق بکشین و با من وارد این روایت های شنیدنی بشین. ایشون روایتشون رو اینطور شروع میکنن، میگن که اون روزها نیروی هوایی وظیفش روشن بود. ما مأموریت داشتیم تا مواضع دشمن رو توی شلمچه بمبارون کنیم. سریع دست به کار طراحی حملات هوایی زدیم و همه چیز رو حساب کتاب کردیم. قرار شد منطقه رو از ارتفاع خیلی بالا بمبارون بکنیم. شاید براتون عجیب باشه ولی خب یه دلیل خیلی مهم پشت این تصمیم بود: شکستن دیوار صوتی توسط خود بمب. وقتی که بمب ها رو از ارتفاع خیلی بالا رها می‌کردیم نه تنها خسارت سنگینی به دشمن وارد می‌شد بلکه به خاطر شتابی که می‌گرفتن دیوار صوتی رو میشکستن و صدای مهیب و رعب و وحشت زیادی رو توی دل این عراقی‌ها جا مینداختن. هم اثر فیزیکی میذاشتن و هم اثر روانی. قرار بود همه جنگنده هایی که توی این عملیات بودن توی پایگاه شکاری امیدیه جمع بشن و حملات از همونجا به صورت متمرکز انجام بشه. همون لحظه که دستور رسید با 4 فروند از بندرعباس بلند شدیم. بعد از بلند شدن تک خطی از پایگاه بندرعباس رفتیم به سمت امیدیه و ساعتی بعد روی باند اونجا نشستیم. تازه همین که ما پیاده شدیم پایگاه داشت شکل عجیبی به خودش میگرفت. موج موج هواپیماها می اومدن و فضا پر شده بود از شکاری بمب‌افکن‌های نیروی هوایی و همه چیز داشت خبر از یه ضربه سهمگین رو به دشمن میداد. قرار بود پروازها به صورت فرمیشن 4 فروندی انجام بشه و من قرار شد لیدر دسته 4 فروندی باشم. کنارم توی کابین عقب ناصر انقطاع نشسته بود و جوون بود و باهوش و پرنشاط و شماره 2 پرواز من هم جاویدنام حسین دلحامد بود. وقتی که توی ارتفاع خیلی بالا پرواز میکردیم خیالمون از پدافند راحت بود. میتونستیم موشک‌ها رو ببینیم و ازشون فرار بکنیم، ولی خب مشکل اصلی شکاری‌های دشمن بودن، مخصوصاً میراژهای F1. اون موقع میراژ یعنی یه تهدید واقعی. ما با فانتوم‌های سنگین مثل یه هدف ثابت توی آسمون بودیم برای اینا. خب باید یه راه چاره‌ای براش پیدا می‌کردیم. بعد از بحث و تبادل نظر
تصمیم بر این شد که هر دو دستمون با 2 فروند F-14 اسکورت بشه. یعنی F-14 ها وقتی که کنارمون باشن ما واقعا دلگرم می شدیم و هممون می دونستیم که خلبان‌های عراقی مثل چی از این F-14 های ما می ترسن و وحشت دارن. صبح فردا رأس ساعت مقرر هر فانتوم مجهز به 4 بمب سنگین 750 پوندی از باند امیدیه بلند شدیم. کم کم ارتفاعمون رو بالا بردیم تا رسیدیم به حدود 33,000 پا. همون موقع F-14 ها کنارمون ظاهر شدن و هر کدوم توی یک سمت فرمیشن جا گرفتن. دلگرم بودیم چون میدونستیم که رادار F-14 هر تهدیدی رو از کیلومترها دورتر میتونه شناسایی کنه و خنثی بکنه. چند دقیقه نگذشته بود که رادار به ما هشدار داد 4 تا میراژ دشمن دارن میان به سمتتون. حدود 60 مایل با ما فاصله دارن. ثانیه بعد F-14 ها گفتن که 2 تا از راست و 2 تا از چپ دارن نزدیک میشن. دیدم که F-14 ها خودشون رو سریع اما جدا کردن و آماده درگیری شدن. میدونید همون لحظه هاست که آدم میفهمه که جنگ یعنی چی. تهدید نزدیکه و تو تیمت باید آماده باشی. 60 مایل مونده بود تا هدف. قانون ما این بود تا 20 مایلی جلو بریم و اگر F-14 ها درگیر نشدن مأموریت رو کنسل کنیم، چون فانتوم هامون سنگین بودن و اگر جنگی اتفاق نمیافتاد ما فقط تومه بودیم اونجا براشون و تمام حواسمون رو دوخته بودیم به رادار. هر تغییری، هر عوض شدن جهت دشمن رو زیر نظر داشتیم که ناگهان غافلگیر نشیم. نزدیک بودیم به 20 مایلی که یکی از F-14 ها ناگهان شلیک کرد. موشک فینیکس از زیر F-14 رها شد و توی رادار دیدم که به یکی از میراژ ها برخورد کرد و از توی صفحه اسکوپ محو شد. هممون نفس راحتی کشیدیم. خوشحال بودیم که یکی از دشمنا حذف شده. اما لحظاتی بعد همون F-14 دوم با یه صدای مضطرب توی رادیو گفت که مورد اصابت قرار گرفته و دیگه کنترلش دستش نیست و همه یه جورایی ماهت و مبهوت شدیم. نمیدونستیم که الان چه بلایی قراره سرمون بیاد. من یه نفس عمیق کشیدم، سری رادار رو نگاه کردم و بلافاصله با خلبان F-14 تماس گرفتم. گفتم که دقیقاً روی نوار مرزی هستی و اگر الان اجکت بکنی احتمال داره که همون نیروهای خودی و هم دشمن به سمت شلیک بکنن. گفتم از منطقه به سمت شرق گردش کن تا جایی که میتونی ادامه بده و سعی کن که نزدیک امیدیه حدود 90 درجه اجکت بکنی. خلبان F-14 بدون مکس گردش کرد به سمت 90 درجه و از منطقه درگیری دور شد. اون لحظه هم خوشحال بودیم که لااقل یکی رو زده بودیم و هم نگران که یکیمون توی آسمون آسیب دیده بود. چون قرار بود که از ارتفاع بالا بمبا رو رها بکنیم باید چند کیلومتر قبل از هدف این کار رو انجام میدادیم تا بمبا دقیقاً روی هدف بیفتن. با شماره 2 یعنی جناب دلحامد هماهنگ کردم که حدود 30 ثانیه تا نقطه پرتاب باقی مونده و تصمیم گرفتیم ادامه بدیم. موقعیت اونقدر حساس بود که حتی 1 ثانیه زودتر یا دیرتر میتونست باعث بشه که بمبا روی نیروهای خودی بیفتن و خسارت جبران ناپذیری ایجاد بشه و یک فاجعه اتفاق بیفته. همه اینها در حالی بود که هر لحظه ممکن بود شکاریای دشمن دوباره برگردن. من با علامت دست به بچه‌ها گفتم که سرعت رو زیاد کنن. خدا رو شکر بدون هیچ مشکلی رسیدیم به نقطه پرتاب و همه بمب‌ها رو درست روی سرشون خالی کردیم. انفجارهای مهیب پشت سر هم اتفاق می افتاد و بعدش بلافاصله گردش کردیم سمت خاک خودمون. توی رادار می دیدم که یکی از F-14 ها هنوز مثل یک عقاب واقعی از اون بالا داره ما رو اسکورت میکنه و حریم ما رو داره پاسداری میکنه. چند دقیقه بعد همه سالم به پایگاه رسیدیم و فرود اومدیم. وقتی که بررسی ها رو انجام دادیم و فیلم ها رو نگاه کردیم فهمیدیم که همه بمب ها دقیقاً روی هدف خوردن و ضربات بسیار سنگینی به نیروهای دشمن وارد شد. اون لحظه فهمیدم که تلاش و دقت و شجاعت همه با هم اگر ترکیب بشن چه اتفاقی میفته. و اما
این عقاب تیزپرواز یک خاطره زیبای دیگر رو هم بیان میکنه. از کجا؟ از عملیات غرورانگیز کمان 99، اولین پرواز جنگیشون که به دوربردترین هدف هم برای ایشون تبدیل شده بود. ایشون اینجور شروع میکنه که میگن شامگاه 31 شهریور 1359 بود. طرح عملیات 140 فروردی کمان 99 به دستمون رسید. همه خلبان‌ها و فرمانده‌ها مشغول کار روی این طرح بودن. لیست خلبان‌های شرکت کننده هم داشت توسط فرمانده و معاون عملیات تکمیل میشد. من توی پایگاه سوم شکاری خدمت میکردم و وقتی که این خبر رو شنیدم حس کردم که یک روز تاریخی توی راهه. روز اول مهر 1359 یه روز متفاوت برای نیروی هوایی ایران بود. بین 45 تا 50 فروند فانتوم مسلح از پایگاه هوایی همدان بلند شدن تا مواضع دشمن رو که از قبل معین کرده بودن توی خاک عراق بمباران بکنن. روز با شکوهی بود. تا اون موقع پایگاه ما همچین تعداد جنگنده ای رو به آسمون نفرستاده بود. گروه‌های پروازی مشخص شده بودند و من هم هدف خودم رو میدونستم. مأموریت من دوربردترین هدف اون روز بود. شاید چون لیدر 3 بودم و تجربه خوبی داشتم این مأموریت بهم سپرده شده بود. لیدر طبقه سوم، یعنی میتونستم فرماندهی 2 تا 4 فروند هواپیما رو توی روز یا شب به عهده بگیرم، باهاشون پرواز کنم و بعد از یه مسیر طولانی سالمم فرود بیام. هدف دسته ما پایگاه حبانیه بود، 70 مایل غرب بغداد. بعد از پایگاه‌های الولید دورترین پایگاه هوایی عراق حبانیه بود. قرار بود 8 فانتوم توی دسته‌های 2 فروندی با فاصله‌های زمانی کوتاه به این پایگاه حمله بکنن و من توی دسته دوم بودم و شماره 2 این پرواز. هواپیمای شماره 1 یکی از بهترین خلبان‌های ایران زمین و استاد خلبان ما بود، یعنی جناب جاویدنام محمد حسن قهستانی و من هم به همراه صدفان یکم حدادی که کابین عقب من بود توی دسته شماره 2 قرار داشتم. قرار بود که پروازها همه صبح خیلی زود انجام بشن. رأس ساعت مقرر نوبت ما شد. مثل همیشه 2 فروندی پرواز میکردیم و هر 2 فانتوم مسلح روی باند رفتیم. با اشاره لیدر دستمون به آسمون پرواز کرد. اینجا باید یه نکته رو من به شما بگم. توی روزهای اول جنگ با ارتفاع بالا ما پرواز میکردیم و وارد خاک دشمن میشدیم، اما چند روز نگذشته بود که فهمیدیم با این ارتفاع مثل سیبل هستیم برای همه پدافندا. از اون روز به بعد برخلاف تمارینی که برای بمبارون از ارتفاع بالا دیده بودیم، روشمون رو عوض کردیم و برای مخفی موندن از رادارهای دشمن با ارتفاع خیلی لو لول پرواز میکردیم. خلاصه اون روز با ارتفاع بالا وارد خاک عراق شدیم. به محض ورود تمام حواسم رو من جمع کردم و به کابین عقبم گفتم که حواسش به سامانه‌های موشکی دشمن باشه. هرچی تو خاک عراق جلوتر میرفتیم دلشوره ما هم بیشتر میشد، چون هیچ مانعی جلومون نبود. نه پدافندی کار میکرد، نه موشکی شلیک میشد و نه خبری از جنگنده‌های رهگیر عراقی بود. ما بدون مزاحمت پرواز میکردیم. البته بعدن که به خاک خودمون برگشتیم فهمیدیم که چرا اینجوری شده بود. عراقی‌ها فکر میکردن با حمله روز قبل توان نیروی هوایی ما رو کاملا نابود کردن و با خیال راحت داشتن تدارکات یک حمله دیگر رو به خاک ما میچیدن. اصلا انتظار نداشتن که ما بهشون حمله بکنیم. توی مسیر فقط چند تا تیر پدافند به ما شلیک شد که خطری برامون نداشت. هدف خیلی دور بود. باید از شمال بغداد رد می شدیم و 70 مایل دیگر رو ادامه می دادیم. بدون هیچ مشکلی اونجا ما به پایگاه حبانیه رسیدیم. با فرمان لیدر شروع کردیم به بمباران. پدافند پایگاه که تازه ما رو دیده بود با تمام قدرت به سمت ما شلیک میکرد، ولی به خاطر ارتفاع بالا هیچ کدوم از تیراشون به همون برخورد نمیکرد. بمباران که تموم شد بلافاصله گردش کردیم و با سرعت از همون مسیر به سمت مرز خودی حرکت کردیم. همزمان نیروی هوایی عراق با تعداد کمی هواپیما به پایگاه‌های ایران حمله کرده بود. تا مرز هم ما دیگه فاصله‌ای نداشتیم. بالاخره به سلامت از مرز رد شدیم، وارد خاک کشور شدیم. حس فوق‌العاده‌ای داشتم من اون موقع. اولین عملیات جنگی خودم رو با موفقیت تموم کرده بودم، ولی
نمیدونستم که ماجراهای دیگه‌ای هم هنوز منتظرم هستن. با ورود به خاک خودمون فهمیدم که به خیلی از پایگاه‌ها از جمله همدان حمله هوایی شده. اکثر خلبان‌هایی که از مأموریت برگشته بودن به خاطر کمبود سوخت مجبور به فرود اضطراری شدن و رادار به نوبت بهشون اجازه فرود میداد. خیلی‌ها هم نتونستن به موقع فرود بیان و اجکت کردن و خیلی‌ها هم همون موقع از بین رفتن و جاوید شدن. یه تعداد هم به پایگاه کمکی رفتن و اونجا نشستن. کم کم داشتیم نزدیک می شدیم به پایگاه همدان و همونجا بود که فهمیدم اوضاع خیلی خرابتر از این حرف هاست. خلبان هایی که سوختشون رو به تموم شدن بود یکی یکی از برج مراقبت درخواست میکردن، التماس میکردن که زودتر اجازه فرود بگیرن. من یه نگاهی انداختم به عقربه های سوخت جنگندم و دیدم که چون توی ارتفاع بالا پرواز کرده بودم هنوز اندازه کافی سوخت دارم که یه چند دقیقه هم توی آسمون بمونم. به خاطر همین تصمیم گرفتم که نوبت خودم رو بدم به بقیه خلبانا که سوختشون کمتر بود. سریع به رادار اعلام کردم که ارتفاع لازم رو دارم و میتونم یه چند دقیقه دیگه هم توی همین ارتفاع گشت بزنم و دیرتر فرود بیام. وقتی که به محدوده پایگاه رسیدم شروع کردم به گشتنی تا نوبتم برسه. وقتی که برج مراقبتم اعلام کرد که بالاخره نوبتت شده و میتونی فرود بیای، ارتفاعمو کم کردم و آماده فرود شدم. همه چیز مرتب بود. چرخهای هواپیما اول باند رو لمس کردن و درست توی همون لحظه که به زمین نشستم یهو دیدم از جلو 2 تا هواپیمای عراقی دارن به سمتمون میان. با سرعت در حال نزدیک شدن بودن. درست حد زده بودم. هدفشون باند بود و میخواستن اونجا رو بمبارون بکنن. یه لحظه بین 2 تا تصمیم گیر کردم. باید چتر دومو فعال کنم یا نکنم. اگر چتر دوم رو میزدم سرعت هواپیما یه باره کم میشد و مطمئنا قبل از اینکه برسم آخر باند توسط میگای عراقی بمبارون میشدم. اگرم نمیزدم که سرعت هواپیما زیاد میشد و کنترلش برای توقف توی آخر باند واقعا دیگه خیلی سخت میشد. توی یه لحظه تصمیممو گرفتم و چتر دومو زدم. همزمانم قدرت موتورها رو بالا بردم. هواپیما رو تا وسط باند جلو بردم و بعد با کمک کابین عقب تمام توانمون رو گذاشتیم برای پدالای ترمز و اون رو فشار دادیم. آخرش هم قبل از اینکه میگا برسن موفق شدیم که از باند خارج بشیم. توی همین لحظه یه فانتوم دیگه که سوخت کافی نداشت آماده فرود شد. خلبانش سرگرد قهرمان بهرام عشقی پور بود و توی کابین عقبشون هم سروان خلبان عباس اسلامنیا بود. اونا همین که روی باند نشستن میگای عراقی هم به انتهای باند رسیده بودن. برج مراقبت سریع دستور داد که فوراً از روی زمین بلند شید و اونجا رو ترک بکنید. جناب عشقی پور هم با مهارت و خونسردی خاصی قدرت موتور رو تا آخر بالا برد و فانتومش رو دوباره به پرواز در آورد. پروازش به موقع بود چون چند ثانیه بعد میگا شروع کردن به بمبارون انتهای باند و وسطای باند. ولی خب به خاطر اینکه بی تجربه بودن نتونستن آسیب زیادی وارد کنن و باند همچنان سالم بود و میشد روش فرود اومد و ازش استفاده کرد. اما توی همون لحظات اتفاقی افتاد که نباید میافتاد. توی لحظه اوجگیری هر 2 تا موتور اون فانتوم شهید عشقی پور و اسلامنیا به خاطر گردش شدید دچار واموندگی شدن و هواپیماشون توی وضعیت اضطراری قرار گرفت. اونا میتونستن که اجکت بکنن و جون خودشون رو نجات بدن، ولی میدونستن که زیر پاشون خونه های مسکونی پایگاهه، همون خونه هایی که خانواده های خودشون و همکاراشون و همرزماشون توش دارن زندگی میکنن. به همین خاطر به جای اجکت کردن تصمیم گرفتن که هواپیما رو از روی خونه ها دور کنن. در نهایت فانتومشون به جای افتادن روی منازل سازمانی برخورد کرد به یه ساختمون نیمه کاره داخل پایگاه. شهید عشقی پور که کنترل هواپیما رو توی دستش داشت، توی لحظات آخر که میدونست دیگه کاری از دستش بر نمیاد، دستشو بالا آورد و تکون داد. و تلخترین بخش ماجرا اینجا بود که اون ساختمون نیمه کاره درست روبروی خونه خودش بود و همون لحظه که
اون دستش رو تکون میداد، همسرش از پنجره شاهد سقوط هواپیمای همسر قهرمانشون بود. اون موقع همسر شهید توی آشپزخونه دستای پسر کوچولوی 3 سالش رو گرفته بود و وقتی که صحنه رو دید از شدت اضطراب چنان محکم دست بچه رو فشار داده بود که از 2 جا دست بچه شکست. البته بعدها بهبود پیدا کردن. بعد از برخورد اون جنگنده به اون ساختمون نیمه کاره، موج انفجار باعث میشه که اون پسر کوچولوی شهید چند بار دور خودش بچرخه و به زمین برخورد کنه و تا مدتها دچار شوک و لکنت زبون بشه که مثل اینکه بعداً ایشون بهبود پیدا کردن. ولی خب این قهرمانی و این دلاوری جناب عشقی‌پور تا به ابد در چشمان همسر ایشون و در یاد و خاطره های ما باقی باید بمونه و اسم ایشون باید تا به ابد در تاریخ ایران زمین عین الماس بدرخشه. اما بذارید این قهرمان میهن و این عقاب تیزپرواز رو به شما معرفی بکنم. سرتیپ خلبان جعفر عمادی متولد 14 اردیبهشت 1329 در روستای عمادآباد شهرستان مرودشت شیراز هستند. ایشون از جوانی به پرواز علاقه زیادی داشتند و در سال 1348 وارد دانشکده خلبانی نیروی هوایی میشن و پس از طی دوره‌های میان دوره و پیشرفته توی آمریکا سال 1350 گواهینامه خلبانی میگیرند و با درجه صدفان دومی به ایران برمیگردن. توی دوران جنگ جناب عمادی به عنوان خلبان شکاری با جنگنده‌های F5 و فانتوم ایفای نقش میکنن و ماموریت‌های برون مرزی زیادی رو برای این آب و خاک انجام میدن. انشالله که همیشه سلامت و تندرست باشن این عقاب تیزپرواز میهن. و بله، این حقیر بعضی اوقات ویدیوهایی رو در اختیار شما میذارم که متأثر کننده است، اما باید ما این قهرمان‌ها رو بشناسیم تا بدونیم که چه قهرمان‌هایی برای این آب و خواب فداکاری کردند تا ایران الان بماند. و من اینجا میخواستم یه عذرخواهی از شما بکنم بابت اینکه شاید توی این چند وقته هم کمکاری از من دیدین و شاید هم همین الان این ویدیو کیفیت ویدیوهای قبلی من رو نداشته باشه. دلیلش رو قبلا بهتون گفتم، بهتون توضیح دادم. باور کنید خیلی به سختی دارم انجام وظیفه میکنم و مطمئن باشین که ادامه میدم البته، ولی از شما از صمیم قلبم عذرخواهی میکنم و به شما قول میدم که به محض بهبودی این روند کیفیت بهتر ویدیوها رو شما شاهد باشین. اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما، خاک پای شما جلال هستم.